قرار شد بله 7 تا تایم بفرمایید 5 دقیقه باشه. 7 تا شروع 5 کنید دقیقه. تایم اول شما. پس بابا هرچی من گفتم شروع شد. ببینین بزرگوار 5 دقیقه من 5 دقیقه شما، 5 الان دقیقه من 5 دقیقه شما، درسته؟ بابا اینو دیگه حدس میگیره. بله درسته. 7 تا الان تایمه. باز 5 دقیقه وقت شما هست، بفرمایید. 7 تا تایم دیگه، درسته؟ 7 تا بابا تایم من 5 چی دقیقه. میگم شما قبوله بابا. ببینین مایکا رو لطفاً خواهش بله میکنم درسته. مایکا همه بسته بشه. من عذرخواهی میکنم چون یک نفر ممکنه بیاد وسط، از عذرخواهی میکنم از اعضا. مایکا رو ببندین، بعد کسی هم اعضای جدید میاد مایکش بسته باشه، تنظیم کنین، دست شما در نکنه. من میخوام شروع کنم. بسم الله الرحمن الرحیم. پس مایکا رو لطفاً چجوری ببندید. تنظیم میشه؟ همون بالا چجوری ببین تو تنظیم دستگاه، میشه؟ ببین تنظیمات اون سه تا نقطه است بالا سمت راست رو بزن. خب فکر کنم اونجا میاد، اونجا میاد بهت میده، یا روی هر کدوم نگه داری، روی هر کدوم هم نگه داری بله. میتونی مایکو اسب ببندی. نویز. آره نه بله نویز نه. ببین اصلا میاد که مایکو ببندی میاد. خب تنظیم میکنی باشه بعد انشالله. اگه هم نه خب الان یکی یکی هم میتونی روی هر کدوم نگه داری دست تو خودش میاد. خب من شروع میکنم. لطفاً در تایم همدیگه صحبت نکنید، یعنی من تا 5 دقیقه هم تموم نشد صحبت نکنید. الان 21 و 3 دقیقه است. خب تا 21 و 8 دقیقه مال منه. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال. با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع میکنم. موضوع ما بحث و گفتگو درباره شهادت حضرت زهرا سلام الله علیها هستش. بنده از کتب معتبر اهل سنت این موضوع رو ان شاء الله تعالی با یاری خداوند متعال و اهل بیت علیهم السلام اثبات میکنم. من ابتدا دوست داشتم که فضیلت حضرت زهرا سلام الله علیها رو از کتب معتبر اهل سنت اثبات کنم، ولی خب مثلا حدیث دستبوسی هستش که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، اول میخوام جایگاه حضرت زهرا سلام الله علیها رو مشخص کنم، بعد بگم که چه کسی کشته شد. خب یعنی عمر چه کسی رو کشت. خب در کتب معتبر اهل سنت و شیعه یعنی فریقین نقل کردن که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وقتی حضرت زهرا سلام الله علیها وارد مجلسش میشد خم میشد، دستش رو میبوسید و کنار میرفت، جای خودش رو میداد به جای دختر خودش و کنارش مینشست. لازمه دستبوسی رکوع کردنه. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در معراج دست هیچ پیامبری رو نبوسید. شما میتونین یک سند بیارین که یک منبع بیارین که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در معراج دست یک پیامبر رو بوسیده باشه؟ پس این ثابت میکنه که حضرت زهرا سلام الله علیها از همه انبیا علیهم السلام بالاتره جز پدر خودش. خب اما منابع رو من بگم. ببینین در تعدادی از منابع حدیثی معتبر و قابل استناد شیعه و اهل سنت نقل شده که وقتی فاطمه زهرا حضرت زهرا سلام الله علیها ابیها نزد پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم میآمد، با کلمات محبت آمیز و محترمانه پدرای بزرگوارش روبرو میشد و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به احترام دخترش حضرت زهرا سلام الله علیها از جا برمیخواست و دست حضرت زهرا سلام الله علیها را گرفته و میبوسید و او را در کنار خود مینشاند. راوی این ماجرا نیز عایشه همسر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هست. خب ببینین من منابع شیعه رو بگم. منابع شیعه که نیاز نیست. ببینین منابع شیعه، منابع سنی رو میگم چون بحث ما طرف ما سنیه، چون شیعه فضایل حضرت زهرا سلام الله علیها رو قبول داره. نسائی ابو عبدالرحمن احمد ابن شعیب از سنن الکبری جلد 8 صفحه 291. سنن نسائی جزء صحاح سته هستش. بیروت مؤسسه الرساله چاپ اول 1421 قمری. نیشابوری محمد ابن عبدالله المستدرک علی الصحیحین جلد 3 صفحه 167. بیروت دارالکتب العلمیه چاپ اول 1411 قمری. ابوبکر بیهقی احمد ابن حسین شعب الایمان جلد 11 صفحه 270. ریاض مکتبه الرشد للنشر و توزیع چاپ اول 1423 قمری. اما یک منبع دیگه هم داره که اون مال نیشابوریه. حاکم نیشابوری پس از نقل این حدیث میگوید بر اساس شرایطی که بخاری و مسلم برای صحیح بودن حدیث ذکر کردن، این حدیث از نظر سند صحیح است. منبعش المستدرک علی الصحیحین جلد 3 صفحه 167. ببینید پس اثبات شد که حدیث و صحت سند حدیث رو هم آوردم که نیشابوری، حاکم نیشابوری عالم معتبر اهل سنت حدیث رو تصحیح کرد. پس جایگاه حضرت زهرا سلام الله علیها مشخص شد که از همه انبیا علیهم السلام بالاتر جز پدر خودش.
خب چه کسی بود؟ دختر اول شخص خلقت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمود خطاب بهش که ابیها، یعنی مادر پدرش. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم طبق آیه ما ینطق عن الهوا ان هو الا وحی یوحی، این دایه شریفه که کلامش معادل وحی است، پس حرف لغو نمیزنه. به ضرس قاطع این شخص حضرت زهرا سلام الله علیها جایگاه مادری رو بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم داره. همسر کیه؟ همسر دوم شخص خلقته، امیرالمومنین علیه افضل و صلوات المصلین. خب حالا دوم شخص خلقت شد شما قبول نکنین، ولی خب ما که میدونیم مادر 11 امام شیعه هستش، شاید شما قبول نداشته باشین. و اهل بیت علیهم السلام در نظر اهل سنت هم خیلی مهم هستن، حداقل دوستدار اهل بیت علیهم السلام هستن و میدونن که حضرت زهرا سلام الله علیها در صحیح بخاری حدیث هستش که غضبش غضب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و رضاش رضای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. صحیح بخاری برادر قرآن کریم شماه، صحیح ترین کتاب در نزد شما بعد از قرآن کریمه و نمیتونیم همه کتاب همه احادیث هم صحیح، همه احادیثش صحیح. چرا؟ چون اسمش گذاشتین صحیح. خب وقتی میگه غضبش غضب حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلمه، آیا غضب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم غضب خداوند متعال نیست یا هست؟ به ضرس قاطع هست. خب پس غضب حضرت زهرا سلام الله علیها غضب خداوند متعاله. شادیش وقتی که شادی پیامبر اکرم صلی الله وقتش صبر کن بذار 8 دقیقه تموم بشه دیگه. تو ابتدا باشه. خب السلام علیکم و رحمت الله برکاته. دوستان و بزرگواران، در مورد حرفهای جناب مارکوپولو با اکانت غیر قابل قبول اسمشه، چون حقیقت رو قبول نمیکنه قول من، و فکر کنم موضوع مناظره رو فراموش کرده و میره سراغ یه چیزهای دیگه که اصلا ربطی به موضوع. شهادت و فاطمه الزهرا، نه فضائل فاطمه رو خواستیم نه چیز دیگری، فقط شهادت آن شخص رو خواستیم. اینو توجه کن. دوم این که به روایات استناد میکنی، عکسی از کتاب یا متن عربی رو اینجا بدید، چون قابل جستجو و بررسی بشه، سریعتر به نتیجه برسیم. و من زیاد صحبت نمی کنم چون چیزی که شما اصلا هنوز نیاوردی. من کاری در مورد فضائل حضرت فاطمه ندارم و ادعای شما در مورد این یک روز دیگر است. و الان من زیاد صحبت نمی کنم و فقط یک سوال مطرح می کنم. یک روایت صحیح و سند یعنی متصل به آن زمان که خود همان شخص این واقعه را ملاقات کرده باشد، بیارید در مورد شهادت و فاطمه الزهرا و همه راوی ها معتبر باشند. یک روایت صحیح و سند بفرمایید، چه از کتب خودتون چه از کتب ما، و همه راوی ها معتبر باشند. و السلام علیکم و رحمت الله. بفرمایید، تایم شما شروع شد. ببینین 5 دقیقه شما تموم شد دیگه. الان تایم بعد بگیم. بفرمایید. آقای سجودی، ببین تایم بعد بگی من 3 دقیقه استفاده نکردم دوباره استفاده کنم نیستا. الان باید 5 دقیقه استفاده کنی. من شروع کردم 5 دقیقه صحبت میکنم. الان 21 و 10 دقیقه است تا 21 و 15 دقیقه. نیازی نیست، بفرما. من ادعایی کردم که در تایم قبل که گفتم غضب حضرت زهرا سلام الله علیها غضب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و شادی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. اولا سندشو بدم. ببینین ان رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم قال فاطمه بضعه منی، حضرت زهرا سلام الله علیها، فمن اغضبها اغضبنی. فاطمه سلام الله علیها حضرت زهرا سلام الله علیها پاره‌ای از وجود من است، هر کس او را غضب نکند مرا غضبناک کرده است. منبعش صحیح بخاری کتاب فضائل و اصحاب نبی باب 31 حدیث 3767. خب بعد باز حدیث هستش همانا حضرت زهرا سلام الله علیها پاره تن من است، آزار میرساند هر کس مرا هر کس به او آزار رساند، آزار میرساند هر که آزار میرساند مرا هر که به او آزار رساند. خب
پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خطاب به حضرت زهرا سلام الله علیها فرمودند آیا راضی نمیشوی که برایم سرور زنان مؤمن یا سرور زنان این امت باشی؟ حضرت سلام الله علیها خندیدند. منبعش صحیح مسلم، کتاب فضائل و اصحاب نبی، فضائل الصحابه، باب فضائل و فاطمه سلام الله علیها، حدیث 2450. خب حالا من شهادت رو میخوام اثبات کنم. تا الان فضایل حضرت زهرا سلام الله علیها رو گفتم که مشخص بشه چه شخصیتی بود. خب الان به مرور هجوم به بیت و ضربه زدن و قتل رو اثبات میکنم. منابع من از کتب معتبر اهل سنت، یکی دوتا هم نیست. ببینین من شروع میکنم در کتابای عقد الفرید، تاریخ ابوالفدا و اعلام النساء. در این مورد این گونه آمده است. خب تهاجم به منزل حضرت زهرا سلام الله علیها رو دارم میگم. ببینین اینا به هم تنیده است. یعنی تهاجم به بیت، نارضایتی حضرت زهرا سلام الله علیها، تهدید به تحریق یعنی تهدید به سوزاندن، ضربه زدن به پهلو، سقط حضرت محسن علیه السلام و کشته شدن حضرت زهرا سلام الله علیها، اینا به هم تنیده است. ببینین شما اگه شهادت رو هم قبول نکنین، نارضایتی رو قبول کنین، برای ما کافیه. چون نارضایتی حضرت زهرا سلام الله علیها از خلفا کفرشون اثبات میکنه. چرا؟ چون نارضایی باشن، خشمگین باشه حضرت زهرا سلام الله علیها از اونها، یعنی خداوند متعال از اونها خشمگینه، کفرشون اثباته. کفرشون اثبات بشه، دین شما باطله. برای من شهادت رو اثبات نکنم، همین که نارضایتی شما قبول کنین کافیه برای من. ببینید ابوبکر گروهی را به سرکردگی عمر ابن خطاب به سوی خانه امیرالمومنین علیه السلام گسیل داشت و به سرکرده آنان گفت اگر در برابر فرمانت سر فرود نیاوردند با آنان پیکار کن. عمر با شعله‌ای از آتش حرکت کرد تا خانه وحی و رسالت را به آتش بکشد. در این گیرودار بود که دختر فرزانه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت زهرا سلام الله علیها با او روبرو شد و فرمود هان ای پسر خطاب، آیا آمده ای تا خانه ما را به آتش بکشی؟ عمر پاسخ داد آری، مگر اینکه همان را که امت گردن نهادند بپذیرید و با خلیفه انتخابی ما دست بیعت دهید. منبعش ببینین، من عربیشم دارم. ببینین قاله ابن عبدالربه اندلسی الذین تخلفوا عن بیعت ابوبکر. شما گفتی که عربیشو در گروه بذار، بنده موظف نیستم در گروه قرار بدم، باید بحث ما صوتیه، من باید بخونم، موظفم بخونم. اعضا فارس هستن، عرب توشون که نیست، که اگه عربم باشه شرط ما بر این نبود که ما عربی رو بذاریم، ولی خب من با این حال بخشایی از عربی رو میخونم. بعد شما با ترجمه رو باید خودت بررسی کنی، ببینی ترجمه من غلط بوده یا درست. قال ابن عبدالربه اندلسی الذین تخلفوا عن بیعت ابوبکر، علی و عباس و الزبیر فقعدوا فی بیت فاطمه سلام الله علیها حتی بعث ابوبکر. ادامه میده تا فی ما دخلت فی الامه. عمادالدین اسماعیل ابن ابی فدا، تاریخ ابوالفدا، بیروت لبنان، دارالمعرفت، جلد 1 صفحه 56. ابی عمر احمد ابن محمد ابن عبدالربه العقد الفرید، تاریخ القاهره مصر، مکتب النهضة المصریه، الطبعة الثانیه 1381 قمری، جلد 4 صفحه 259. عمر رضا کحاله، اعلام النساء، بیروت لبنان، مؤسسه الرساله، 14 قمری، جلد 3 صفحه 1207. علامه محمد علامه علی تقی ابن حسام الدین هندی، کنز الاموال متقی هندی، کنز الاموال متقی هندی، بیروت لبنان، مؤسسه الرساله، 1405 قمری، جلد 3 صفحه 149. خب مدائنی از سلمت ابن محارب و او از سلیمان تیمی و او از ابن عون روایت کرده است که گفت ابوبکر برای بیعت گرفتن از امیرالمومنین علیه السلام به دنبال وی فرستاد. پس امیرالمومنین علیه السلام بیعت نکرد. در این هنگام عمر با شعله آتش روانه خاله امیرالمومنین علیه السلام شد. حضرت زهرا سلام الله علیها در پشت درب با او سخن میگفت ای پسر خطاب، آیا تو را در حال آتش زدن خانه‌ام میبینم؟ عمر گفت آری و آنچنان به این امر مصر و محکم هستم چنان که پدرت بر دینی که آورده بود محکم بود. منبعش احمد ابن یحیی بلازری، انساب الاشراف، القاهره مصر، جلد 1 صفحه 586 حدیث 1184. خب من وقتم تموم شد، بفرمایید. خب السلام علیکم. بالاخره یک روایتی آوردید
که سندی. اولا در مورد خود بلازری صحبت کنم. بلازری شخصیتی اهل سنت نبوده، شما میگی از کتاب‌های اهل سنت آوردم. و دوما بلازری یک معتزله بوده و کتب اون نزد ما هیچ اعتبار ندارد. و سوما این روایت هم ضعیف است. الان هم دلیل ضعیفش رو بیارم. من گفتم صحیح و سند بیار، اگر متوجه شده باشید. حضرت عمر، اینجا بلازری میاره طبقات الکبری ابن سعد جلد 3 صفحه 333 انصاف اشراف البلازری باب نسب بن عدی بن کعب تاریخ خلفاء سیوطی فصل فلان. و اینجا اصلا و بازم این روایت ضعیف می باشد و چند تا دلیل هم داریم که الان روایت رو بیارم یه لحظه صبر کنید. هیثم بن عدی کذاب است، دیگه دیگه از این بیشتر هم نگه. و در تاریخ الکبری هم آوردی ورود عباس بن یحیی لیس بس، اینم کذاب است. و نسائی میگه متروک الحدیث قول معروف. و قال ابو داود هم میگه کذاب. دیگه روایتی از شما نشنیدم. یک اگر روایت جدیدی مطرح میکنی، روایت صحیح و سند از همون عرض کردم. من دیگه صحبتی ندارم تا زمانی که بیاری. خب بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. 21 و 19 است. بنده تا 21 و 24 صحبت میکنم. راند سومه. بعد ببینین من ادامه میدم. شما که گفتی که صحیح نیست، مشکلی نداره، شما بگو صحیح نیست. شما یا وجود اون شخص رو منکر میشی یا میگی شیعه است کتابش. ببینین مؤلف کتاب امامه و سیاست معروف به تاریخ خلفا تحت عنوان چگونگی بیعت امیرالمومنین علیه السلام می‌نویسد: ابوبکر در پیگویی از کسانی که از بیعت سر باز زده و در نزد امیرالمومنین علیه السلام جمع شده بودند برآمد. از این رو عمر را به سوی خانه امیرالمومنین علیه السلام روانه داشت تا آنان را جهت بیعت با ابوبکر احضار کند. عمر به در خانه حضرت زهرا سلام الله علیها آمد و آنان را ندا کرد، اما آنان از آمدن و دست بیعت دادن به ابوبکر خودداری کردند. عمر به همراهان خود دستور داد تا هیزم بیاورند و فریاد کشید: به خدایی که جان عمر در دست اوست، یا باید از خانه بیرون بیایید یا اینکه خانه را با هر کسی که در آن است به آتش میکشم. به او گفتند: ای ابا حفص، یعنی عمر، آیا میدانی که فاطمه حضرت زهرا سلام الله علیها دختر پاره تن رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در این خانه هست؟ گفت: اگر چه او هم باشد. در این هنگام فریاد حضرت زهرا سلام الله علیها بلند شد: بابا یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، آیا میبینی بعد از تو ابن خطاب یعنی عمر و ابن ابی قحافه یعنی ابوبکر با ما چه میکنند؟ منبعش ببینین عربیشو دارم: ان ابوبکر تفتت قوما تخلفوا عن بیعته، تا ادامه میده بعدک من ابوالخطاب ابن الخطاب و ابن ابی قحافه. این عربیش بود که کامل نخوندم. ابی محمد عبدالله ابن مسلم ابن قتیبه دینوری الامامه و سیاست قم منشورات رضی الطبعه الاخیره 1388 قمری صفحه 12. خب شما که میگی که آقا صحیح نیست، اشکال نداره، ما یکی دوتا که نمیاریم که شما بخوای رد کنی. انقدر حدیث هست در این زمینه دیگه. ببینین ابوالحجاج شبل الدوله حنفی میگوید بعد از آن که ابوبکر از مردم برای خود بیعت گرفت، عمر را همراه با قنفذ و خالد ابن ولید و ابو عبیده جراح و
عده‌ای از جماعت دیگر از منافقین به سوی خانه امیرالمومنین علیه السلام و حضرت زهرا سلام الله علیها فرستاد. عمر هیزم را بر در خانه حضرت زهرا سلام الله علیها جمع کرد و آن را آتش زد و حضرت زهرا سلام الله علیها به طرف در آمد که از ورود آتش به خانه جلوگیری کند. در این هنگام عمر و همراهانش با فشار در را باز کردند و حضرت زهرا سلام الله علیها بین در و دیوار ماندند. آنچنان فشار بر آن حضرت وارد شد به طوری که مسمارها یعنی میخای در به سینه مبارک حضرت زهرا سلام الله علیها فرو رفت و از شدت فشار فرزندش را سقط نمود و فریاد میکشید ای پدر جان، یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، ببین بعد از تو عمر و ابوبکر با من چه کردند. در این هنگام عمر به اطرافیان خود گفت بزنید حضرت زهرا سلام الله علیها را. پس آن از خدا بیخبران با شلاق حبیبه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و پاره تن او را زدند به حدی که آثار صدمات و شلاق بر جسم مبارک آن حضرت نمایان شد. بر اثر این ضربات حضرت زهرا سلام الله علیها مریض شدند و عاقبت به شهادت رسیدند. پس حضرت زهرا سلام الله علیها شهیده خانه نبوت است و سبب قتل او عمر ابن خطاب بوده است. منبعش ببینین عربیشو میخونم و جمع عمر الحطب علی باب بیت فاطمه سلام الله علیها تا فاطمتوش سلام الله علیها شهیدتو بین بیت النبوه فاطمه سلام الله علیها قتلت به سبب عمر ابن خطاب. منابعش ابوالحجاج الحنفی کتاب معتمر علمای بغداد و مقدمه سید شهاب الدین مرعشی نجفی چاپ ایران چاپ سوم 1399 قمری صفحه 63 به نقل از سقیفه لابی بکر جوهری الامام و سیاست لابن قتیبه ابن ابوالحدید فی شرح نهج البلاغه جلد 2 صفحه 19. خب حالا مضروب شدن حضرت زهرا سلام الله علیها و کشته شدن فرزندش توسط عمر رو میخوام ذکر کنم. ببینین ذهبی که دیگه عالم شماست و معتبره، مورخ مشهور اهل سنت، با ذکر سند میگوید ان عمر رفس فاطمه سلام الله علیها حتی اسقطت به محسن علیه السلام. همانا عمر چنان لگدی به فاطمه حضرت زهرا سلام الله علیها زد که محسن از او سقط شد. منبعش شهاب الدین ابوالفضل احمد ابن علی ابن الحجر العسقلانی اللسان المیزان بیروت مؤسسه عالمی للمطبوعات الطبعة الثالثه 1406 قمری جلد 1 صفحه 268 حدیث 824. خب ببینین ابن ابوالحدید در شرح نهج البلاغه نقل میکند که ان عمر ضرب فاطمه سلام الله علیها به صوت و قصد منزله عمر به منزل فاطمه سلام الله علیها آمد و او را با تازیانه زد. منبعش ابن ابوالحدید شرح نهج البلاغه جلد 16 صفحه 271. عربیش هم دارم ان ابراهیم بن یسار هانی. ببینین وقتم تموم شد، بفرمایید. اولا در مورد روایت امامه و سیاست کتاب اون صحبت کنم. ببین من همون اول برات گفتم روایت صحیح و سند بیار، نه روایاتی که از من در آوردی. در کتاب امامه و سیاست هیچ سندی برای این ماجرا ذکر نشده، فلذا ارزشی هم ندارد. پس استناد به این روایت و این کتاب باطل است. اما بد نیست بدانید که انتساب این کتاب ابن قتیبه ثابت نیست. دقت کنید جواب شبهه داده شد. و در مورد روایات ابن حدید که شما میگی بازم معتزله است، از نظر اهل سنت اعتباری ندارد. ابن حدیدی که شارحان نهج البلاغه است به اطراف شیخ عباس قومی جلد 1 صفحه 185. اما بازم بریم سراغ روایات. راوی آخر و آخرین فردی که از سند این روایت موجود است ابی اسود محمد بن عبدالرحمن بن نوفل بن خالد بن اسد قریشی واسدی ابو اسود مدنی و یتیم می باشد. مورد اعتبار بودن شکی نیست، اما این راوی از صحابه نیست. ابن سعد نام این راوی را در طبقه چهارم از تابعین اهل مدینه ذکر می کند. سیره اعلام النبلا جلد 6 صفحه 150. رضا حدیث هم باطله و چون به صحابه نرسیده، وقتی که نرسه یعنی کامل نیست.
روایت دومی که باز از ابوبکر و حدثنا روایت مرسل است، آخرین راوی شعبی است که از تابعین درجه دوم است و در مورد این صحبتی نکردی، اما بازم رفتی سراغ ذهبی که گفتی نزد ما معتبر است. شما که فرمودید ابن خراش گفته ابن حمید کذابه، در حالی که سخن امام ذهبی جعر حساب نمی شود و این روایت ابن خراش ایرادی نگرفته، اتفاقا او را حافظ هم دانسته، اما چون رافضی بوده برخی کارهای جاهلانه انجام داده او را سرزنش کرده و اینا خدشه گرفتن روایت از ابن خراش وارد نمی کند. به قول معروف کجاست؟ احمد بن شعیب نسائی لیسه به سقط مر کذاب. ابو زرعه رازی هم میگه این اسحاق بن منصور الکوی، محمد بن حمید، عبید بن اسحاق و عطار بن یدی الله. این مرد که بین ابو زرعه رازی میگه کذابه، نسائی هم میگه کذابه، ابو حاتم رازی هم میگه کذابه. ابن حمید مفسر هستن، روایت او را از اعتبار می اندازد. و در مورد هر سه روایت صحبتی انجام شد. ببخشید من نمیخوام اینجا شما سخنرانی کنید، مستقیما روایتی بیارین صحیح و سند از کتب خودش شیعه بیارین، از این دیگه بیشتر صحیح و سند متصل به پیامبر باشد. ما میگیم حضرت فاطمه الزهرا رضی الله عنها وفات کردن و به شهادت نرسیدن، اما شما میگی به شهادت رسیدن. به جای اینکه به روایات ضعیفی که من شما بیایی و من رد کنم، یعنی این روایات بارها توسط اساتید گرامی و دوستان بنده رد شدن، یک روایت صحیح و سندی بیار، صحیح و سند، روایت تکراری نیار و قول علما فلان عالم اینو گفته فلان اینو گفته. من به قول علما کاری ندارم، من روایت معتبر میخوام، روایت معتبر، شخصی که شاهد اون ماجرا باشد، نه اینکه از تابعین بیاری و از فلان بیاری. روایت معتبر بین کتب سنی که نیست، ولی تو کتب شیعه که شما میگی هست یک روایت معتبر صحیح و سند باشه بیار و زیادم بنده وقت رو تلف نمی کنم مثل شما. یک روایت صحیح و سند بیشترم نمیخوام، یک روایت. خب وقت شما تموم شد، من شروع کنم. بفرما. بسم الله الرحمن الرحیم. بسیار استفاده کردیم از استادمون آقای سجودی، بسیار حرفاش مستند بوده. لطفاً کتابا رو ذکر کنین، یه جوری واضح‌تر صحبت کنین. شما گفتین شیخ عباس قمی کتاب رو نگفتین، فقط گفتین جلد. بعد گفتین ابن ابوالحدید معتزله بود. خب شیعه معتزله که ما نداریم که. واقعا عجیب صحبت‌های شما. حالا شاید ما جدید میشنویم عجیب باشه. من ادامه میدم. ببینین ان ابراهیم ابن یسار ابن هانی ابن نظام، خب ان عمر ضرب به بطن فاطمه سلام الله علیها، ادامه میده تا من بطنها، عربیشو نمیخونم، از ابراهیم ابن یسار ابن هانی نقل شده است که عمر در روز بیعت به پهلوی حضرت زهرا سلام الله علیها زد به طوری که سقط جنین نمود. منبعش ابوالفتح محمد ابن عبدالکریم ابن ابی بکر شهرستانی الملل و نحل، بیروت، 1402 قمری، جلد 1 صفحه 57. نظام معتزلی میگوید بدون شک عمر در روز بیعت چنان فاطمه سلام الله علیها را لگد زد که محسن علیه السلام را سقط نمود. منبعش صلاح الدین خلیل ابن ابیک صفدی الوافی بالوفیات، بیروت، 1401 قمری، صفحه 17 حروف الف، از روایت ابراهیم ابن سیار، شماره 2444. خب حالا اعتراف عمر به تهاجم به خانه حضرت زهرا سلام الله علیها و زدن و اذیتشان. ببینین در کتاب‌های اهل سنت آمده است که عمر در ضمن نامه‌ای برای معاویه، ببین این اعتراف خود عمره، این اعتراف خود عمره،
در کتاب‌های اهل سنت آمده است که عمر در ضمن نامه‌ای برای معاویه چگونگی برخورد خود با حضرت زهرا سلام الله علیها را چنین بیان می‌کند: به حضرت زهرا سلام الله علیها که پشت در بود گفتم اگر امیرالمومنین علیه السلام از خانه برای بیعت بیرون نیاید هیزم فراوانی به اینجا بیاورم و آتشی برافروزم و خانه و اهلش را بسوزانم و اینکه امیرالمومنین علیه السلام و یا اینکه امیرالمومنین علیه السلام را برای بیعت به سوی مسجد میکشانم. آنگاه تازیانه قنفذ را گرفتم و حضرت زهرا سلام الله علیها را با آن زدم و به خالد ابن ولید گفتم تو و مردان دیگر هیزم بیاورید و به حضرت زهرا سلام الله علیها گفتم خانه را به آتش میکشم. ادامه میده همان دم دستش را از در بیرون آورد تا مرا از ورود به خانه باز دارد و من او را دور نموده و با شدت در را فشار دادم و با تازیانه بر دستهای او زدم تا او در را رها کند. از شدت درد تازیانه ناله کرد و گریست. ناله او به قدری جانکا و جگرسوز بود که نزدیک بود دلم نرم شود و از جا منصرف گردم، ولی به یاد کینه‌های امیرالمومنین علیه السلام و حرص او بر کشتن قریشیان افتادم. با پای خود لگد بر در زدم. صدای ناله حضرت زهرا سلام الله علیها را شنیدم که گمان کردم این ناله مدینه را زیر و رو کرد. در آن حال فاطمه حضرت زهرا سلام الله علیها میگفت یا ابتا یا رسول الله. ادامه میده ای پدر جان، ای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، بنگر که این گونه با حبیبه و دختر تو رفتار می شود. آه ای فزه، بیا و مرا دریاب که سوگند به خدا فرزندم که در رحم من بود کشته شد. در این حال در را فشار دادم، در باز شد. وقتی وارد خانه شدم فاطمه سلام الله علیها حضرت زهرا سلام الله علیها با همان حال روبروی من ایستاد، ولی شدت خشم من مرا به گونه‌ای کرده بود که گویی پرده‌ای در برابر چشمم افتاده است. چنان سیلی روی روپوش به حضرت زهرا به صورت حضرت زهرا سلام الله علیها زدم که به زمین افتاد. بازم ادامه داره. منبعش الامامه و سیاست، جلد 1 صفحه 14، اعلام النساء جلد 3 صفحه 12-14، القدیر علامه امینی جلد 7 صفحه 229، ابن ابوالحدید جلد 16 صفحه 281. خب حالا اعتراف عمر و ابوبکر بر اذیت حضرت زهرا سلام الله علیها رو میخونم. ببینید در کتاب‌های معتبر اهل سنت آمده است که فقال عمر لابیبکر انطلق بنا الی فاطمه سلام الله علیها. ادامه میده تا فلم تعزن لهم. عمر به ابوبکر گفت بیا به دیدار حضرت زهرا سلام الله علیها رویم و رضایت او را جلب کنیم، زیرا که ما وی را به خشم آورده ایم و آنان چندین بار به خانه آن حضرت یعنی حضرت زهرا سلام الله علیها آمدن. آن حضرت اجازه ورود به خانه را به آنها نداد. خب ببینید عربیش فلما قعدوا حولت وجهها الی الحائط فسلم علیهم فلم ترد سلام الله علیها، یعنی جواب سلامشون رو نداد. چون چنین دیدن دست به دامن امیرالمومنین علیه السلام شدند و با فشار و اصرار نظر او را جلب کردند که از حضرت زهرا سلام الله علیها اجازه بگیرد، ولی حضرت زهرا سلام الله علیها اجازه ندادند. امیرالمومنین علیه السلام فرمود ای دختر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، آنان نارضایتی و اجازه ندادن تو را از چشم من میبینند و لذا من به آنان قول دادم که از تو اجازه بگیرم. سرانجام حضرت زهرا سلام الله علیها گفت من در اختیار تو هستم. ادامه میده شیخین یعنی عمر و ابوبکر وارد خانه حضرت زهرا سلام الله علیها شده و بر او سلام کردند، ولی حضرت زهرا سلام الله علیها جواب سلام را نداد و صورتش را از آنان به سوی دیوار برگرداند. خب بعد و اصرار و سماجت به جایی نرسید. ابوبکر خیلی ناراحتی میکرد و میگفت ای کاش من به جای پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم میمردم. ادامه میده حضرت زهرا سلام الله علیها گفت اگر حدیثی را از پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم بخوانم مرا تایید میکنید؟ گفتند بلی. فرمود عربیش هم هست، من عربیشو نمیخونم. آیا از پدرم نشنیدید که رضایت حضرت زهرا سلام الله علیها رضایت من و خشم او خشم من است و هر کس او را دوست بدارد مرا دوست داشته و هر کس او را راضی کند مرا راضی نموده و چنانچه کسی وی را به خشم آورد مرا به خشم آورده است. گفتند بلی. ببینید اینجا اعتراف هم کردن که رضایت حضرت زهرا سلام الله علیها و خشمش معادل و مساوی خشم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و شادیشه، که عقلا هم ثابته که معادل و مساوی شادی و خشم خداوند متعال. گفتند بلی. آنگاه دست به سوی آسمان برداشت حضرت زهرا سلام الله علیها و فرمود من خداوند متعال و ملائکه‌اش را به این اعتراف شما شاهد میگیرم که شما مرا به خشم آورده اید و راضی هم نکرده اید و هنگامی که در پیشگاه خداوند متعال پدرم را دیدار کنم از شما به او شکایت خواهم کرد. منبعش
ابی محمد عبدالله ابن مسلم ابن قتیبه دینوری الامامه و سیاست قوم ایران منشورات رضی الطبعه الاخیره 1388 قمری صفحه 13 تا 14. حالا شما بگو که ابوبکر پس از شنیدن این سخن به گریه افتاد و با تمام ناراحتی خانه حضرت زهرا سلام الله علیها را به همراه عمر ترک کرد و خطاب به مردم گفت من از خلافت کنار میروم و حاجتی به بیعت شما ندارم. ادامه میده و فاطمه حضرت زهرا سلام الله علیها نیز اظهار داشت من در تعقیب هر نماز تو را نفرین خواهم کرد. منبعش محمد ابن جریر طبری تاریخ الامم و الملوک بیروت جلد 2 صفحه 619 فی حوادث سنه 13 هجری قمری. محمد ابن جریر طبری بزرگترین عالم شما نیست؟ بفرمایید. شما الان بگو که اصلا یا این شخص وجود نداشت یا شیعه بوده یا کتاب وجود نداشت یا حدیث غلطه. بفرمایید. ببخشید منبع آخرین رو کامل نشنیدم، اینترنت بنده یه لحظه قطع شد. و در مورد این که امامه و سیاست قبلا جوابی دادم که هیچ گونه سندی وجود ندارد. و در مورد داستان بافی و فلان و در ضمن من کاری این مناظره، این گفتگو به قول معروف فقط در مورد شهادته فلانی از حضرت فلانی ناراض شد، فلانی اینجوری شد، من کاری ندارم. من در مورد شهادت ازت روایت میخوام، نه راضی بودنش یا غیر ناراض بود. بالفرض مثال ناراضم باشه من کاری نیست. من فقط در مورد شهادت میخوام. شهادت دروغی یعنی که در 1371 در تقویم های ما وفات بود و بعد از اون به شهادت تبدیل شد. این من فقط روایت معتبر صحیح و سند چندین بار تکرار میکنم اما بازم شما نمیاری. لطفاً به جای این همه سخنرانی، به جای این همه خزبلات گفتن، یک روایت صحیح و سند میخوام. چه کتب خودتم باشه، چه کتب معتزله باشه، چه کتب ما باشه، فرقی واسه ما نمیکنه. صدای شما رو نداریم، پس خروج و ورود کن. ببین های سجودی صدای شما نیست، یه خروج و ورود کن به شاید بهتر بشه. ای کاش بود صدا استفاده می‌کردین. دیگران ببینین بزرگواران، آقای آریاغاف شما نمیتونی صحبت کنی چون تا زمانی که صحبت ما 7 تا رانده 4 تا راند تموم شد. خب 7 تا راند 5 دقیقه است، تا انتها شما نمیتونی صحبت کنی، مایکا بسته است. آقای سجودی بنده صحبت کنم یا صحبت داری؟ چجوریه؟ مایکت بسته است. ببخشید اینترنت بنده یه لحظه قطع شد، دوباره از اول باید بیان کنم. گفتم یک روایت صحیح و سند لطفاً در غیر این صورت با روایات ضعیفی میایی استناد میکنی، بنده فقط روایت رو رد کنم و صحبتی نکنم. خب نمیخوام بیام توی فضائل حضرت فاطمه، نمیخوام بیام در خب من چیکار کنم الان؟ من شروع کنم؟ شما صدات خوب نمیاد. آقای سجودی من شروع کنم؟ شما موقعی که من دارم صحبت میکنم یه بار خروج و ورود کن، یه بار اینترنت رو قطع کن، وصل کن. خب شاید بهتر بشه، چون شما حدیثای منو گوشم نکنی فرق نمیکنه، چون تو در هر صورت حدیثو میگی یا سندش ایراد داره یا اون مرده نبود، وجود نداشت، یا کتابش نبوده یا شیعه بوده، یه چیزی اینجوری میگی دیگه. حالا کار ندارم، انشالله که چیز دیگه نگی. من صحبت کنم؟ بله، نه ناراحتی خوشی فاطمه، فقط باش. آخر کلامو میگم دوباره صحبت کن. من از ناراحتی حضرت فاطمه، از خوشی حضرت فاطمه، از فضائل حضرت فاطمه، از فلان حضرت فاطمه، از فلان حضرت فاطمه هیچی نمیخوام. فقط و فقط یک روایت صحیح و سند در مورد شهادت. در غیر این باش. صورت تمام حرفاشون فاقد اعتبار می باشد و نیازی نیست. فقط شما روایت ضعیف میاری و من بیام اون روایت رو رد کنم، دوباره من هیچ صحبتی نکنم. بفرمایید روایت بیارید، منتظر روایتم. در غیر این صورت بنده دیگه صحبتی انجام نمیدم. خب بسم الله الرحمن الرحیم.
بفرمایید، صدا هست؟ ببینین، ببخشید من عذرخواهی میکنم، من مایکم بسته بود، حواسم نبود. ببینین شهادت با نارضایتی و هجوم به بیت وحی و ضربه زدن به پهلو و کشتن فرزند، اینا همه به هم در تنیده است. تهدید به تحریق اینا به هم در تنیده است. اعتراف عمر و ابوبکر به هجوم به بیت و اینا و نارضایتی و اینا همه به هم در تنیده است. یعنی یکی رو بگیرین باید همه رو با هم بیان بشه. خب اگه شما نارضایتی رو هم قبول کنین، گفتم کفر عمر و ابوبکر ثابت، دینتون باطله، همین برای ما کافیه. بعد من حدیثا رو دارم میارم دیگه، تواتر ثابت میشه. ببینین پشیمانی ابوبکر از بی‌احترامی به خانه حضرت زهرا سلام الله علیها، طبق روایت وارده در منابع اهل سنت، ابوبکر در اواخر عمر خود پیوسته از حمله و هجوم به خانه حضرت زهرا سلام الله علیها و آزار و اذیت آن حضرت که به دستور او و تهاجم عمر و دار و دستش انجام شد، اظهار ندامت و پشیمانی میکرد. در این باره روایات زیادی وارد شده است که ذیلاً به نمونه‌های از آن اشاره میکنیم. یک، عمر از پدرش، عمر از عبدالرحمن ابن عوف نقل میکند که گفت، ببین عمر از پدرش عبدالرحمن ابن عوف، خب این عمر فرزند عبدالرحمن ابن عوف احتمالاً هستش دیگه، نقل میکند که گفت زمانی که ابوبکر مریض شد به ملاقات او رفتم. ابوبکر گفت بر هیچ چیز دنیا تاسف نمیخورم مگر بر 3 کار که انجام دادم و ای کاش انجام نمیدادم. یکیش چی بود؟ ای کاش به خانه حضرت زهرا سلام الله علیها بی احترامی نکرده بودم، اگرچه بر علیه من اعلام جنگ مینمودند. این دیگه خیلی معتبره دیگه، زیاد آمده تو کتابای شما. ببین حسین ابن علی مسعودی، مروج الذهب لقاهره، جلد 2 صفحه 194، باب نسب و سیره ابوبکر، تاریخ یعقوبی، بیروت، جلد 2 صفحه 137، باب ایام ابیبکر. خب ادامه میدم. یعقوبی مورخ مشهور اهل سنت نقل میکند وقتی که ابوبکر در بستر مرگ افتاده بود، همواره تأسف میخورد که ای کاش قلاده خلافت را به گردن نینداخته بودم، ای کاش خانه حضرت زهرا سلام الله علیها را تفتیش نکرده و مورد هجوم آن عده قرار نداده بودم. منبعش الامامه و سیاست، جلد 1 صفحه 12 و 13، تاریخ طبری، جلد 3 صفحه 210. ببینید طبری عالم بزرگ شماست. بعد روایات وارده در منابع اهل سنت درباره ناراضی بودن حضرت زهرا سلام الله علیها از خلیفه اول و دوم. دانشمندان اهل سنت در تاریخ‌های خود می‌نویسند حضرت زهرا سلام الله علیها آنچنان از دو خلیفه اول و دوم ناراضی و ناراحت بود که با آنان قهر کرد و از سبطم آن دو رو به سوی قبر پدر کرد و فرمود یا ابتا یا رسول الله ما ذا لقینا بعدک من ابن خطاب و ابن ابی قحافه. ای پدر و ای رسول خدا، ما بعد از تو چه روزگار سیاهی از پسر خطاب و پسر ابو قحافه داشته ایم. 19 منبعش تاریخ طبری، تاریخ امم و ملوک، مال محمد ابن جریر طبری، جلد 2 دارالکتب العلمیه، بیروت، طبعة الثانیه، 1408 قمری، کتاب 5 جلدی، صفحه 236. خب طبری می نویسد فهجرته فاطمه سلام الله علیها فلم تکلمه فی ذلک حتی ماتت فتفنى امیرالمؤمنین علیه السلام لیلا. بعد از جریان تهاجم به خانه حضرت زهرا سلام الله علیها و اذیت آن حضرت توسط خلیفه اول و دوم، حضرت از آنها روی گردان شد و تا آخر عمر با آنان سخن نگفت تا اینکه از دنیا رفت و امیرالمؤمنین علیه السلام شبانه او را دفن نمود. منبع صحیح مسلم. ببین صحیح مسلم، تو الان میگفتی روایت صحیح. خب این صحیح مسلم برای خواهر قرآن کریم دومین کتاب معتبر در نزد شما بعد از قرآن کریم شماست. صحیح مسلم جلد 2 صفحه 72، صحیح بخاری جلد 5 صفحه 5، الامامه و سیاست جلد 1 صفحه 14. این حدیثی هم که خوندم، این روایتی هم که خوندم درباره چیه؟ درباره نارضایتی و قهر حضرت زهرا سلام الله علیها تا آخر عمر. حساب کن وقتی ناراضی باشه یعنی چی؟ یعنی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ناراضیه، طبق همون حدیثی که در بخاری است، یعنی بهترین کتاب شما، معتبرترین کتاب شما. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ناراضی باشه، خداوند متعال ناراضیه. پس کفر عمر و ابوبکر ثابته. شما شهادت رو قبول نکن، کفر عمر و ابوبکر ثابت بشه، دین شما باطل میشه. چون وقتی رهبر یک دین کافر باشه، چطور اون دین میخواد درست حسابی باشه؟ خب باز من ادامه میدم. ببین ادامه، حضرت زهرا سلام الله علیها آنچنان از عمر و ابوبکر ناراضی بود
به طوری که وصیت نمود که آنها حق شرکت در تشییع جنازه حضرت زهرا سلام الله علیها را ندارند، چنان که به امیرالمومنین علیه السلام وصیت می‌کند انی اوصیک ان لا یلی غسلی تا لا تسلی علی ابوبکر ولا عمر. عربیشو کامل نخوندم. همانا من تو را وصیت میکنم که غسل و کفن کردن مرا کسی غیر از تو انجام ندهد و وقتی وفات کردن مرا شب دفن کن و هیچ کس را خبر نکن و ابوبکر و عمر را نیز مطلع نساز و تو را سوگند میدهم به حق رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم که ابوبکر و عمر بر جنازه من نماز نخوانند. منبع شرح نهج البلاغه ابن ابی الحدید جلد 6 صفحه 50 جلد 16 صفحه 281. وقت من تموم شد. بفرمایید. من بنده همون اول گفتم رضایت حضرت فاطمه، خوشی حضرت فاطمه، زندگی فلان فلان، من چیزی نخواستم از شما و در مورد اینم نیست بحث من با شما، ولی بحث من شما اینه که شهادت، ببین یک کلمه شهادت و یک روایت صحیح و سند بیار و قبول کنی فلانی قبول نکنی فلانی، بنده کاری به این ندارم. حواست باشه من در مورد شهادت گفتم و 2 تا روایت آوردی و اون روایات هم ضعیفه و هیچ تا به حال نیاوردی در مورد شهادت حضرت فاطمه الزهرا رضی الله عنها. و باز میاری از صحیح مسلم یک روایتی در موردی که این ناراض بود و فلان بود. من سوال من به طور واضح، من نمیگم از رضایتش بیار، از ناراضیت بیار، از غضبش بیار. و در مورد غضب من فکر نکنم ازت سوال کرده بودم چرا ناراحت شده بود. و در مورد غضب حضرت در روایت بخاری از حضرت علی غضبناک شد زمان خود پیامبر، اینو هم خونده باشید. حالا حضرت علی هم به قول شما کافره، بنده دیگه کاری ندارم، ولی در مورد سوال من بازم دوباره تکرار میکنم، در غیر این صورت بنده دیگه باز فقط بگم تکرار سوال. یک روایت صحیح و سند، اگر هم صحیح و سند نباشد، به قول یک شروط دیگه هم داره، به صورت تواتر باشد و تواتر اون روایت را برای من اثبات کن. تا بله هیچی اثبات نکردی، فلانی اینجوریه فلانی اینجوریه و بازم میایی به سراغ روایت ضعیف. ببین برادر بزرگوار، من حرف بزنم چجوریه؟ یا شما میخوای صحبت کنی؟ هنوز تایم داری. آقای سجودی، ببخشید اینترنت من قطع شد. من کاری به رضایت ناراضی فاطمه الزهرا ندارم. من فقط یک روایت صحیح و سند از فاطمه الزهرا میخوام و تام فکر کنم 5 منه و تام 6 شما در حال شروع است. لطفاً در 2 تام آخر نه تایم 5 من میشه. الان میشه تایم 5 من. تایم 5 من میشه. تایم 4 شما بود. باشه. خب باشه. شروع کنم. و در این 2 تایم نه یه لحظه کن. در این 3 تایم آخر لطفاً فقط یک روایت بیار. اینجا نیومدی برای کنفرانس، در مورد بحث میخواد، در مورد موضوع گفتگوی من تو فقط شهادت، نه غضب ناکیش، نه خوشیش، نه فضائلش، ما هیچی ازت نمیخوایم و همه اینا رو خودمون بهتر از شما میدانیم چه بوده و چه داستانی هست. و در بنده هم یک کتابی دارم الانم به صورت ویدیویی برات عرض میکنم. این کتاب فاطمه، زندگانی فاطمه الزهرا سلام الله علیه، مؤلف سید جعفر شهیدی. در اینجا میگه وفات کرده و هیچ روایتی هیچ چیزی در مورد شهادت عرض نمیکنه. اگر شما یه چیزی در مورد شهادت دارید بفرمایید که دکتر شما نداشته و در تقویم هم شما 1371 به قبل وفات شد. یهویی
اومد به شهادت عجب پیشرفتی کردین ماشاءالله، ولی من کار به این پیشرفتاتون ندارم. یک روایت صحیح و سند عرض کنید. در مورد تاریخ طبری عرض کردید. اولا مقدمه تاریخ طبری رو بخوانید و میگه هر چی من شنیدم گفتم نیاز به بررسی داره و خود اون چیز میگه. و دوما بله اون شخصیت قابل احترام ابن جریر طبری و این هم حواست باشه ما دو تا ابن جریر داریم، یک ابن جریر طبری شیعه و یک ابن جریر طبری سنی و دیگه از این بیشتر برات توضیح نمیدم. یک روایت میخوام، در غیر این صورت من فقط بیام بگم بابا این روایت شما ضعیفه و فلان روایت شما صحیحه. اینجوری نمیشه. تا به حال روایت صحیح نیاوردی و من به خزبلات شما به قول معروف دارم گوش میکنم و جناب تایگر شوق پرواز هم عقیده شما هستن، واقعا میخندن. یک روایت صحیح و سندی شما نیاری و فقط میگی به من ربطی نداره، شهادت رو قبول میکنی بکنی. بابا موضوع من و گفتگوی من و شما فقط شهادته، نه رضایتش، نه ناراضیش، نه زندگیش، نه خوشیش، نه فضایلش، و هیچ کاری نداری. خب من شروع کنم، وقت شما تموم شد. بفرما. بسم الله الرحمن الرحیم. ببینین من یه متن دیگه میخونم با منبع. خب در صحیح بخاری هم منبع میدم. اذیت و آزار حضرت زهرا سلام الله علیها توسط عمر و ابوبکر در هجوم به خانه آن حضرت سلام الله علیها خلاصه نمی شود، بلکه آن حضرت را با غصب فدک نیز مورد آزار و اذیت قرار دادند. این مطلب در صحیح بخاری معتبرترین کتاب اهل سنت این گونه بازگو شده که حضرت سلام الله علیها برای پس گرفتن فدک پیش ابوبکر می رود. وقتی ابوبکر میگوید پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم صدقه بر جای نمیگذارد، حضرت زهرا سلام الله علیها غضبناک می شود. فغضبت فاطمه سلام الله علیها بنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فهجرت ابوبکر فلم تزل مهاجرته حتی توفیت و عاشت بعد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم 6 اشهر. یعنی پس حضرت زهرا سلام الله علیها دختر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بر ابوبکر غضب نمود و از او کناره گرفت و این کناره گیری همچنان ادامه داشت تا اینکه فوت نمود و بعد از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم 6 ماه زندگی کرد. به فرض ببینیم منبعش رو بگم. منبعش صحیح بخاری جلد 4 صفحه 42، دارالفکر للطبعة و نشر و توزیع 1401 هجری 1981 میلادی. خب به فرض اینکه بنده از موضوع خارج بشم، خب فرض کنیم بنده از موضوع خارج شده باشم دیگه، غضب رو داره مطرح میکنم، آیا حرف من حق نیست؟ حرف حق اگه خارج از موضوع باشه هم حق دیگه، باطل که نمیشه که میشه. آیا غضب حضرت زهرا سلام الله علیها بر عمر و ابوبکر رو میتونیم منکر بشین؟ آیا این غضب معادل و مساوی غضب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هست یا نیست؟ آیا غضب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم غضب خداوند متعال هست یا نیست؟ آیا غضب خداوند متعال موجب کفر یک شخص هست یا نیست؟ 100% دیگه. پس عمر و ابوبکر طبق متن شما کافرن. خب این چه جور دینیه که رهبرانش کافرن؟ در جای دیگر صحیح بخاری میگوید فهجرت او فاطمه سلام الله علیها فلم تکلم روحو حتی ماتت. یعنی حضرت زهرا سلام الله علیها از ابوبکر کناره گیری کرد و هرگز با او سخن نگفت تا اینکه از دنیا رفت. منبعش صحیح بخاری جلد 8 صفحه 3. خب دارالفکر للطبع و نشر و توزیع 1401 هجری 1981 میلادی. خب شما به من بفرما، شما که حدیث دارین کسی که من مات به غیر امام مات میتتن جاهلیه، خب کسی که بدون امام بمیره، این سوال منم جواب بده دیگه. شما الان میگی خارج از موضوعه، سوال من حق است یا نیست؟ کسی که بدون امام بمیره به مرگ جاهلیت مرده. خب الان شما به من بگو حضرت زهرا سلام الله علیها امامش که ابوبکر نبوده که، ابوبکر غر کرده دیگه. خب امام مفترض الطاعه در اون زمان کی بود؟ وقتی حضرت زهرا سلام الله علیها شهید شد یا به قول شما وفات کرد، خب امامش کی بود؟ این طبق بخاری که قهر کرده با ابوبکر. ابوبکر هم شما میگین خلیفه بوده دیگه. اگه امیرالمومنین علیه السلام برحق بوده که دین شما باطله.
پس حتما ابوبکر بر حق بوده که شما ابوبکر رو اولی میدونین دیگه. الان جواب این سوال منو بده، خارج از بحثه، حداقل تو جواب حرف حق سواله، به عنوان سوال کننده شما جواب بده در وقت خودت. بعد من ادامه میدم. ببینین در فرائد السمتین جلد 2 صفحه 34 تب بیروت: هنگامی که با مشعل آتش برای تسلیت دختر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمدند که وی به محسن علیه السلام باردار بود و تهاجم به خانه و غیره موجب قتل حضرت محسن سلام الله علیه ها، طفلی سلام الله علیه که طفلی که هنوز پا به دنیا ننهاده بود گردید، چنان که ابن ابی دارم آن که ذهبی وی را الامام الحافظ الفاضل کان موصوف بالحفظ و المعرفه خوانده. جمله ان عمر رفض فاطمه سلام الله علیها حتی اسقطت به محسن علیه السلام، عمر لگدی بر حضرت زهرا سلام الله علیها زد تا محسن علیه السلام سقط گردید را مورد تقریر و تایید قرار داده تا مورد نکوهش گروهی قرار گرفت. خب روشن است زنی که در اثر تهدید به احراق بیت و آتش زدن خانه‌اش و سقط جنینش مریض گردد و مرض او در زمان کوتاهی منجر به فوت وی شود، این فوت شرعاً و عرفاً و عقلاً قتل و شهادت محسوب می شود. سیر اعلام النبلا جلد 15 صفحه 578 و به عامل جنایت مستند می باشد و نیازی به دلیل دیگری ندارد. از این روز که ائمه معصومین علیهم السلام و اهل بیت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم مادر خود را شهید می‌خوانند، چنان که حضرت موسی بن جعفر سلام الله علیه فرمود ان فاطمه سلام الله علیها صدیقه شهیده. اصول کافی جلد 1 صفحه 381 حدیث 2. خب با این تردیدی باقی نمیماند که و شهادت دختر پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم برای هیچ شیعه و سنی منصف و غیر متعصبی قابل انکار نیست. خب برادر بزرگوار، این همه حدیث من دادم. خب این همه حدیث من دادم از کتب خود شما، از شیعه حدیث دادم. خب شما میگی آقا از کتاب خودت بیار. من از کتاب خودم حدیثی آوردم بابت شهادت. من از کتاب تو آوردم که آقا هجوم کردن به بیت، تهدید به تحریق کردن. عمر خودش به نامه زد به معاویه، اعتراف کرد که لگد زد به پهلوی حضرت زهرا سلام الله علیها، فرزندش سقط شد. شما اینا رو جواب بده. شما فقط یک جمله میگی آقا حدیث معتبر نیست، یک حدیث معتبر بیار. پس اینا چیه من داره میارم؟ بفرمایید نوبت شما. من نمیدونم چرا دوست دارین از موضوع خارج بشین. این اولین سوال من. چرا دوست داری از موضوع خارج بشی؟ موضوع که خودت انتخاب کردی، توش موندی، چون روایت صحیح نداری، میای فلان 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 بیت ناراضی. بنده اگر در مورد خود حضرت فاطمه کل خصوصیاتش بود، اون موقع حرف شما قبول بود. در مورد فضایلش من باهات بحث میکردم، چون روایتی آوردی صحیح بود در مورد که حضرت فاطمه از پیامبران بالاتره، باهات بحث میکردم. اصلا نیازی نیست در اون مورد بحث کنم چون خارج از موضوع است. بعد اومدید به صحیح بخاری استناد کردید که حضرت فاطمه الزهرا تا آخر عمر با حضرت ابوبکر قهر کرد و بازم اینم خارج موضوع است چون نمیخوام باهات بحث کنم. و یک سوالی هم بنده در مورد همین مورد میکنم، البته بازم خارج موضوع، نیاز به پاسخ بودن شما نیست. چرا حضرت علی همون فدکی که باعث شد حضرت فاطمه الزهرا از حضرت ابوبکر ناراحت بشه، چرا حضرت علی اونو پس نگرفت نداد به حضرت حسن و حسین فرزندانش؟ یا این که حرف حضرت ابوبکر حق بوده و طرف حضرت فاطمه رضی الله عنها اینجا حرفش باطل بوده، یا این که حضرت علی هم با حضرت ابوبکر همکاری کرده و این دو دلیلی میشه. بازم این خارج از موضوع است، فکر نکنم شما بیاین اینجا اثبات بکنید و نیازی به بحث نیست در این مورد. در مورد روایت بعدی آوردید از سیر اعجم، اینجا نقل قول میکنه امام ذهبی، بازم رد میکنه در صفحه بعدش. خودش اصلا این روایت رو ضعیف نقل میکنه و نمیدونم چرا نصف روایات رو میخونید و
همون یک صفحه بعدتر رو نمیخونید. دیشب بحثی کردم در گروه شیعیان، اومدن از امام قربتی استناد کردن که فلانی اینجوری گفته. بابا یک صفحه بعد نظر قطعیشو گفته، میگه نقل قول کرده، ولی شما نقل قول ها رو اشتباه میگیرید و نظر دقیقشو نمیخوانید. و فکر کنم تایم پنجم من شو، ششم شما هم شروع میشه. دو تایم داری، یک روایت صحیح و سند، یک روایت صحیح و سند از هر کتابی که میخوای بیار، یک روایت صحیح و سند باشه حداقل. دیگه من نمیخوام به چه زبون مود در آورد و خارجن. از این به بعد خارج از موضوع بری من دخالت میکنم، چون واقعا خسته شدم. یه ساعت سخنرانی میکنی خارج از موضوع و آخرش میای داخل موضوع. اصلا موضوع هنگ کردن کاربران گرامی. موضوع چیه؟ شهادت فاطمه الزهرا موضوع من و شماست. لطفا در مورد شهادت فاطمه الزهرا یک روایت بیارین، در غیر این صورت خود شما فاقد اعتبار هستی. کلهم روایت ضعیف میاری و اگر نقل قول از علما میکنی مانند ذهبی یا تاریخ طبری رو میخونی، مقدمهش رو نمیخونی، یک صفحه بعدش هم ردیهش رو نمیخونی. نمیدونم شو چجور استناد میکنی، استنادات شما چی هست. و آخرین صحبت من، یک روایت صحیح و سند منتظرم. خب شروع کنم برادر بزرگوار. بله، یک روایت صحیح و سند بیار و غیر از موضوع بری دیگه دخالت میکنم. دیگه صبرم لبریز شد به قول معروف. باشه، بسم الله الرحمن الرحیم. من از امام جوینی، خب شما بهش میگین امام، 730 هجری قمری، وفات 730 هجری قمری، یک متنی رو میارم که مشخص میکنه که شهادت حضرت زهرا سلام الله علیها رو ببینین. از آنجایی که روایات جوینی اهمیتی بیشتری دارد و نیز تصریح به مقتول بودن حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها رو داره، من برای همین میخوام اینو ذکر کنم. جوینی استاد ذهبیه، از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم این گونه روایت میکنه. روزی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نشسته بود. و حسن ابن علی علیه السلام بر او وارد شد، امام مجتبی علیه السلام. دیدگان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که بر امام مجتبی علیه السلام افتاد اشک‌آلود شد. سپس حضرت سید الشهدا علیه السلام بر آن حضرت وارد شد. مجددا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گریست. در پی آن دو حضرت زهرا سلام الله علیها و امیرالمؤمنین علیهم السلام بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وارد شدند. اشک پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با دیدن آن دو نیز جاری شد. وقتی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم علت گریه بر حضرت زهرا سلام الله علیها را پرسیدند، فرمود زمانی که این منبعش کجای فراید و سمتن جلد 2 صفحه 34 و 35. زمانی که حضرت زهرا سلام الله علیها را دیدم، به یاد صحنه‌ای افتادم که پس از من برای او رخ خواهد داد. گویا می‌بینم ذلت وارد خانه او شده، حرمتش پایمال گشته، حقش غصب شده، از ارث خود ممنوع گشته، پهلوی او شکسته شده و فرزندی را که در رحم دارد سقط شده، در حالی که پیوسته فریاد میزند وا محمدا، ولی کسی به او پاسخ نمیدهد. کمک میخواهد اما کسی به فریادش نمیرسد. او اول کسی است که از خاندانم به من ملحق میشود و در حالی بر من وارد میشود که محزون، گرفتار و غمگین و شهید شده است. من در اینجا میگویم خدایا لعنت کن هر که به او ظلم کرده، کیفر ده هر که حقش را غصب کرده، خار کن هر که خارش کرده و در دوزخ مخلد کن، یعنی در دوزخ جاودان کن، هر که به پهلویش زده تا فرزندش را سخت کرده و ملائکه آمین گویند. ذهبی در شرح حال امام الحرمین جوینی میگوید از امام روایت کننده و حدیث گوی یگانه کامل، فخر اسلام و صدر دین، ابراهیم ابن محمد ابن مؤید ابن حمویت ابن الخراسانی الجوینی روایت شنیدم، یعنی درس گرفتم. ادامه میده و وی بسیار به روایات و به دست آوردن کتب حدیثی اهمیت میداد. خوش صدا و خوش سیما بود و شخص با هیبت و دیندار و صالحی بود. اینو در کجا میگه ذهبی؟ در تذکرة الحفاظ جلد 4 صفحه
1505 و 1506 رقم 24. خب انشالله که جواب این سوال رو به من بدی. ببینین از ابن ابی شیبه میدم. خب این استاد بخاری دیگه، استاد اول عالم شما، یعنی صحیح بخاری بزرگترین کتاب بعد از قرآن کریم شماست. وی که از اساتید محمد ابن اسماعیل بخاری بوده، در کتاب المصنف میگوید، در کتاب المصنف جلد 8 صفحه 572، هنگامی که مردم با ابوبکر بیعت کردند، علی امیرالمومنین علیه السلام و زبیر در خانه حضرت زهرا سلام الله علیها به گفتگو و مشاوره میپرداختند و این مطلب به عمر ابن خطاب رسید. اون به خانه حضرت زهرا سلام الله علیها آمد و گفت ای دختر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، محبوب ترین فرد برای ما پدر تو است و بعد از پدر تو خود تو، ولی سوگند به خداوند متعال این محبت مانع از آن نیست که اگر این افراد در خانه تو جمع شوند، من دستور دهم خانه را بر آنها بسوزانند. این جمله را گفت و بیرون رفت. وقتی امیرالمومنین علیه السلام و زبیر به خانه بازگشتند، دختر گرامی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به امیرالمومنین علیه السلام و زبیر گفت عمر نزد من آمد و سوگند یاد کرد که اگر اجتماع شما تکرار شود، خانه را بر شماها بسوزاند. به خداوند متعال سوگند آنچه را که قسم خورده است انجام میدهد. ابن ابی شیبه سند روایت را این گونه نقل میکند: حدثنا محمد ابن بشر نا ابی عبدالله ابن عمر حدثنا محمد ابن بش حدثنا عبید الله ابن عمر حدثنا زید ابن اسلم عن ابیه اسلم. بررسی سند روایت: محمد ابن بش مزید در تهذیب الکمال درباره وی میگوید قال عثمان ابن سعید الدارمی عن یحیی ابن معین ثقه. خب ثقه معنیش میدونی چی دیگه. و قال ابو عبید الاجوری سألت ابو داوود ابو عبید عربیشو نمیخونم. ابو عبید گوید از داوود سوال کردم از روایت محمد ابن بشیر از سعید ابن ابی عروبه، گفت او از نظر حفظ از تمامی کوفیان برتر بوده است. در کجا گفت؟ در تهذیب الکمال جلد 24 صفحه 533. ابن حجر در تهذیب التهذیب می‌نویسد و کان ثقه کثیر الحدیث و قال النسائی و ابن قانع ثقه و قال ابن شاهین فی الثقات قال عثمان ابن ابی شیبه محمد ابن بشیر ثقه ثبت. در کجا؟ در تهذیب التهذیب جلد 9 صفحه 74. عبیدالله ابن عمر ابن حفص ابن عاصم ابن عمر ابن خطاب مزید در تهذیب الکمال درباره وی می‌نویسد و قال ابو حاتم سألت احمد ابن حنبل عن مالک و عبیدالله ابن عمر و ایوب ایوم اثبت فی النافع فقال عبیدالله اثبتهم و احفظهم و اکثرهم روایه و قال عبدالله ابن احمد ابن حنبل قال یحیی ابن معین عبدالله ابن عمر من الثقات و قال ابو زرعه و ابو حاتم ثقه و قال النسائی ثقه ثبت و قال ابو بکر ابن منجوبه کان من سادات اهل المدینه و اشراف قریش فضلا و علما و عبادتا و شرفا و حفظا و اتقانا. تهذیب الکمال جلد 19 صفحه 127. ابن حجر در تهذیب التهذیب می‌نویسد و قال ان منجومه کان من سادات اهل مدینه و اشراف قریش فضلا و علما و عبادتا و شرفا و حفظا و اتقانا. و قال احمد ابن صالح ثقه ثبت معمون لیس احد اثبت فی حدیث نافع من. تهذیب التهذیب جلد 7 صفحه 40. زید ابن اسلم ابن قرشی العدوی وی از روات بخاری و مسلم و بقیه صحاح سته اهل سنت است. از این رو در وثاقت این شخص تردیدی وجود ندارد. مزید در تهذیب الکمال درباره وی می‌نویسد و قال عبدالله ابن احمد ابن حنبل عن ابیه و ابو زرع و ابو حاتم و محمد ابن سعد و النسائی و ابن خراش ثقه و قال یعقوب ابن شیبه ثقه من اهل الفقه والعلم و کان عالما به تفسیر قرآن له کتاب فی تفسیر القرآن. تهذیب الکمال جلد 10 صفحه 17. اسلم القرشی العدوی ابو خالد و یقال ابو زید المدنی مولا عمر ابن خطاب وی نیز از روات بخاری و مسلم و بقیه صحاح اهل سنت و از صحابه است و از آنجایی که تمامی صحابه از دیدگاه اهل سنت عادل هستند و در وثاقت وی نمیتوانند تردید کنند. مزید در تهذیب الکمال می‌نویسد ادرک زمان نبی صلی الله علیه و آله و سلم و قال الاجلی مدینی ثقه من کبار تابعین و قال ابو زرعه ثقه. تهذیب الکمال جلد 2 صفحه 530. در نتیجه سند این روایت صحیح است. بفرمایید. و اولا در مورد روایت جوینی عرض کنم
روایت جوینی هم باطل و ضعیف است. اما در مورد اومده الان که به قول معروف حداقل و اعتراف آیت الله قزوینی که شما هم در مورد روایت جوینی در گروه فرستادم، کلیفش 2 دقیقه و 20 ثانیه است، عرض کنید. اما بعد اینترنت من قطع شد، ببخشید. الان که نفس اینجا کشیدن میزنی؟ الان که ببخشید، صدای الان نفس تازه باش. حبیب عباسی در این روایت آمده که میگه خلیفه دوم قسم یاد کرده که خانه را میسوزاند، پس حتما قسمش را عملی کرده به قول. و اینجا ما عرض میکنیم یه لحظه در روایت ابی شیبه این که میگن که حضرت فاطمه الزهرا اینجا به تهدید حضرت عمر به زبیر و علی و اجتماع آنها. اولا اینجا به حضرت فاطمه نمیگه، حضرت عمر به اجتماع میگه، به جز حضرت فاطمه. در این روایت هم میگه بعد از رسول الله هیچ کس را به اندازه شما دوست نداشتم. و بعد از خانه زبیر و علی و اجتماع اینها بیرون آمدن، با ابوبکر بیعت هم کردند. الان عکس کتابم برات میفرستم لینکشو تا خودت بری بررسی بکنید، بعدا نگید که ما نیاوردیم و ما خودش هم بررسی بکنید. بقول معروف لینکو الان برات میفرستم. به شخصی من یا تو گروه میفرستی؟ به شخصی من میفرستی یا تو گروه؟ توی گروه. باش. چون بعد همه ببینن بعدا قول معروف نشه. خوبی روایت میشه دوباره میتونی بگی؟ من حواسم زیاد نبود. دوباره میتونی بخونیش؟ اینم لینک تو گروه فرستادم تا اینو بعدا از اجتماع اونا بیرون اومدن به قول معروف بیعت کردن. مصنف ابن شیبه دیگه خب از این بیشترم. ببین بیعت رو داری میگی، ببخشید دوباره میتونی مطلب تو بیان کنی؟ مطلب این گونه است که به حضرت عمر اومد پیش حضرت فاطمه که هیچ کس بعد از پیامبر مثل شما نزد من محبوب نیست. اما به اجتماع قسم یاد کرد حضرت عمر اگر اجتماع با ابوبکر بیعت نکنند به خدا قسم خانه را می سوزانم. اینجا بود که بعد حضرت علی و زبیر اومدن خونه حضرت فاطمه، قسم عمر را به آنها گفت و علی و عمر بعدها بلند شدند بیعت کردند با ابوبکر. اینجا تهدیدی به حضرت فاطمه اصلا صورت نگرفته، به حضرت علی و حضرت زبیر و اجتماع گرفته، هیچ ربطی به حضرت فاطمه ندارد در این هم روایت. و دیگه فکر کنم روایاتی ندارید. این روایت به قول شما ببین از مصنف ابن ابی شیبه است دیگه، از مصنف ابن ابی شیبه است دیگه، نیست؟ جان از مصنف نقل کردی این مطلب رو، درسته؟ بله. خب جواب میدم، در تایمم جواب میدم. از مصنف عرض کردم همون روایتی که شما استناد کردی شیبه. و دیگه فکر کنم این روایت تاریخی شما بود، بازم نقد شد و اصلا ربطی به حضرت فاطمه الزهرا نداشت این روایت، بلکه به حضرت علی و زبیر این چیزا داشت و تهدید به آنها بود، نه به حضرت فاطمه. و این روایت هم اثبات می کند که حضرت علی حضرت زبیر رفتند با حضرت ابوبکر بیعت کردند
و به روایتی استناد کردید که به ضرر شما شد. و دیگه حرفی هم ندارم. یک تایم آخر شما هست، تایم آخر شما هست، توجه کامل داشته باشید. روایت صحیح و سند، دوباره عرض کردم صحیح و سند بیارید، حداقل ربطی به حضرت فاطمه داشته باشه، نه اصلا هیچ ربطی به حضرت فاطمه نداشته باشه. بفرمایید. امر حساب و کتابی دیگه ندارم. بسم الله الرحمن الرحیم. این روایتی که شما دادین از کتب اهل سنت بر ما حجت نمیشه. ببینین تو کتب اهل سنت من این همه روایت آوردم مبنی بر شهادت، آزار و اذیت حضرت زهرا سلام الله علیها، هجوم به بیتش، اعتراف عمر و ابوبکر به هجوم به بیت، به تحریق، به سوزاندن. عمر به معاویه نامه زد و اعتراف کرد که زد به پهلوی حضرت زهرا سلام الله علیها، فرزندش رو سخت کرد. خب بعد شما الان یکی از کتاب اهل سنت بیار، خب تو شهادت ذکر نشده باشه به فرض، خب این کتاب برای ما حجت نیست. من از کتاب خودم بر تو بیارم، از کافی شریف تو قبول میکنی؟ نه، حجت نیست بر تو. چیزی رو بیاری برای طرف مقابل حجت باشه. مثلا تو برای یک مسیحی از اوستا که نمیتونی مطلب بیاری، باید از مسیحی و از انجیل باید براش مطلب بیاری. برای یک سابعی باید از گنزوروا مطلب بیاری. برای منشیه باید از کافی شریف و نهج البلاغه شریف و چه میدونم صحیفه سجادی شریف بیاری. من کتاب تو بر من حجت نمیشه. خب دیگه دلیل حرفی آوردی که اصلا عجیب بود. خب حالا من ادامه میدم. گفتی که بازم یک حدیث معتبر میارم از ابن قتیبه دینوری که 212 تا 276 هجری قمری زندگی کرد. عربیش هم کسی؟ عربیش هم دارم. ابن چی؟ از ابن قتیبه؟ آره ابن قتیبه. ببینین الامام و سیاست، تحقیق و شیری، جلد 1 صفحه 30. ابیبکر به دنبال عده‌ای که حاضر نشده بودند با او بیعت کنند بود، همون افرادی که نزد امیرالمومنین علیه السلام تجمع کرده بودند، لذا عمر را به دنبال آنها فرستاد. عمر سر رسید و آنان را صدا کرد، ولی آنها اعتنایی نکرده و از خانه خارج نشدند. عمر هیزم خواست و گفت والذی نفس عمر بیدهی لتخرجن او لاحرقنها علی من فیها. به همان خدایی که جان عمر در دست او، سوگند یاد میکنم که بدون بیرون بیایید، وگرنه خانه را با کسانی که در آن هستند آتش خواهم زد. به عمر گفتند ای ابا حفص، یعنی عمر، فاطمه حضرت زهرا سلام الله علیها در این خانه است. عمر پاسخ داد باشد. در روایت دیگری آمده است عمر با عده زیادی از انصار، افراد کمی از مهاجرین در به خانه حضرت زهرا سلام الله علیها آمده بود. ابن قتیبه می‌افزاید فاطمه سلام الله علیها چون صدای آنها را شنید با صدای بلند ندا کرد یا ابته یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ماذا لقینا بعدک من ابن الخطاب و ابن ابی قحافه. الامام و سیاست ابن قتیبه جلد 1 صفحه 30. ای پدر، ای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، ما پس از تو چه ظلم ها که از عمر ابن خطاب و ابوبکر ابن ابی قحافه دیدیم. انتساب کتاب الامام و سیاست به ابن قتیبه. شما میگین آقا الامام و سیاست مال ابن قتیبه دینوری نیست. خب ما دلیل ما چیه؟ این کتاب بارها با نام مؤلف آن ابن قتیبه دینوری در مصر و سایر کشورها چاپ شده و حتی چندین نسخه خطی از این کتاب در سراسر دنیا از جمله در کتابخانه‌های مصر، پاریس، لندن، ترکیه و هند موجود است. دلیل دوم، بسیاری از علمای اهل سنت، حتی از علما و بزرگان معاصر آنها، به تألیف این کتاب و صحت انتساب آن به ابن قتیبه تصریح داشته و در نقل روایات تاریخی به آن استناد کردند. ما به جهت اختصار چند تا از اینا رو ذکر میکنیم. ابن حجر هیثمی در کتاب تطهیر الجنان و لسان، ابن حجر هیثمی صفحه 72. ابن عربی متوفای 543 هجری در کتاب العواصم من القواسم صفحه 248. نجم الدین عمر ابن محمد مکی مشهور به ابن فهد در کتاب اتحاف الورا به اخبار ام القرا در ذکر حوادث سال 93 می نویسد سپس ببینید قال ابو محمد عبدالله مسلم ابن قتیبه فی کتاب الامامت و سیاست ادامه میده. اتحاف الورا به اخبار ام القرا ابن فهد حوادث سال 93 هجری قمری و سپس حکایت دستگیری سعید ابن جبیر را به نقل از آن کتاب ذکر میکند. قاضی ابو عبدالله تنوزی معروف به ابن شبات در کتاب الصلة السمتیه فصل دوم باب 34.
خب تقی‌الدین قاسمی مکی، تقی‌الدین فاسی مکی در کتاب العقد و سمین جلد 6 صفحه 72، شاه سلامت الله در کتاب معرکه آرا صفحه 126، جورجی زیدان در کتاب تاریخ و آداب و لغت می نویسد الامامت و سیاسه و تاریخ الخلافه و شروطها به نظر الی طلابها من وفات نبی الی عهد الامین و المأمون طبع به مصر سنه 1900 و منه نسخ الخطبت نسخ خطیتون فی مکتبات پاریس و لندن، تاریخ آداب و لغت العربیه جورجی زیدان جلد 2 صفحه 171. فرید وجدی در کتاب دایره المعارف ببینید زیاده دیگه، من الان زیاد گفتم دیگه، یک منبع دیگه میگم. حالا از مسعودی ببینم مطلب دارم، از مسعودی میگم. ببینین مسعودی شافعی 345 هجری قمری در اثبات الوصیه صفحه 143 به او هجوم آورده و درب خانه او را آتش زدند. خب و او را به زور از آن بیرون آوردند و سرور زنان را با در چنان فشار دادند که سبب سقط محسن علیه السلام گردید. تقی‌الدین سبکی در کتاب الطبقات الشافعیه نام او را در زمره علمای شافعی مذهب می آورد. از این رو اشکال شیعه بودن وی مردود است، یعنی شما بگی مسعودی شیعه است دیگه این رد میشه. در کجا؟ الطبقات الشافعیه جلد 3 صفحه 456 و 457 رقم 225 چاپ دار و احیاء الکتب العربیه. حالا از ابن عبدالربه میگم. خب نه، از ابن عبدالبر قرطبی، چون از این نگفتم. 368 تا 463 هجری قمری. ابن عبدالبر قرطبی میگوید فقالت لهم ان عمر قد جاءنی و حلف لئن اتم لفعلنا و ایم الله لیفین بها. الاستیاب ابن عبدالبر قرطبی جلد 3 صفحه 975، المصنف ابن ابی شیبه جلد 8 صفحه 572. ببین ابن ابی شیبه استاد بخاریه. پس فاطمه سلام الله علیها به ایشان گفت عمر به نزد من آمد و قسم خورد که اگر دوباره به اینجا آمدید قسم به خداوند متعال که چنین و چنان میکنم و قسم به خدا که وی چنین خواهد کرد. ببینید خونه ای رو داره تهدید به تحریق میکنه که جبرائیل علیه السلام بدون اجازه واردش نمیشد. شخص اول خلقت یعنی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بدون اجازه وارد اون خونه نمیشد. خب این چه جور دینیه که شما دارین؟ مقاتل ببینید، از مقاتل دادم. ببین از سفتی میدم. ان عمر ضرب بطن فاطمه سلام الله علیها یوم البیعه حتی القت المحسن علیه السلام من بطنها. الوافی بالوفیات جلد 5 صفحه 347. عمر در روز بیعت به شکم حضرت زهرا سلام الله علیها ضربه‌ای زد که منجر به سقط شدن محسن علیه السلام از شکمش شد. ابن حجر عسقلانی 852 هجری قمری و شمس الدین ذهبی 748 هجری قمری. ابن حجر عسقلانی در لسان المیزان و الذهبی در میزان الاعتدال می‌نویسند ان عمر رفس فاطمه سلام الله علیها حتی اسقطت به محسن علیه السلام. لسان المیزان جلد 1 صفحه 268. عمر به فاطمه حضرت زهرا سلام الله علیها لگد زد که سبب سقط محسن گردید علیه السلام. البته ابن حجر این روایت را به دلیل وجود ابن ابی دارم در سند آن و به بهانه رافضی بودن وی رد می‌کند، در حالی که ذهبی در سیر اعلام النبلا وی را این گونه معرفی می‌کند. ابن ابی دارم الامام حافظ الفاضل ابوبکر احمد ابن محمد ابن سری ابن یحیی ابن سری ابن ابی دارم، سیر اعلام النبلا جلد 15 صفحه 576 رقم 349 ترجمه ابن ابی دارم. ذهبی در جای دیگر می‌نویسد کان موصوفاً بالحفظ و المعرفه الا انه یتنفس. سیر اعلام النبلا جلد 15 صفحه 577 رقم 349 ترجمه ابن ابی دارم. بفرمایید. وقت شما تمام شده. اولا در مورد علم ابن قتیبه فرمودید. ابن قتیبه اولا کتابش مال این نیست. بالفرض مثال کتابش مال خودش باشه، روایت سندی رو لطفاً ذکر کنید بیاد. اصلا سند داره این روایت یا خیر؟ اگر سند داره و سند هم بررسی بشه، مهم نیست کسی. و این بعد به خیلی حرفا زدید، هیچ کدوم به سندیت نیاوردی. در مورد ابن ابی دارم هم اومدی که
آیا این شخص رافضی هست یا نیست؟ بعدا خودت هم استدلال هایی کردید. در لسان المیزان نویسنده ابن حجر عسقلانی جلد 1 صفحه 268 این میگه رافضی است. دیگه از اینم واضح تر بیان کنم و در مورد روایات فلان آدرس ها کتاب دادی و فلان دادی، در مورد هیچ کدوم روایت رو بر ما نخواندید. اگر روایتی بود بنده متوجه نشدم چون دوباره اینترنت بنده قطع شد و بازم عرض میکنم. و در مورد ابن ابی دارم هم لسان المیزان فرمودی، بازم روایت لسان المیزان جلد 1 صفحه 268 و این روایت هم سند ندارد و خود این شخص هم رافضی بوده. ابن حجر عسقلانی در مورد ابن ابی دارم احمد بن محمد بن نصری بن یحیی بن ابی دارم المحدث ابو بکر الکوفی رافضی کذاب، لسان المیزان جلد 1 صفحه 268. امام ذهبی در موردش میفرماید شیخ الزال المزر پیرمرد گمراه و خطاکاری بود. سیره اعلام النبلا جلد 15 صفحه 578. سخن یک شخص مجهول را نقل میکنی شما. حالا و در ضمن این برای خود شما هم حجت نیست دیگه. تام جنبندی شما اومده و لطفاً هنوز این تام جنبندی رو هم به قول معروف بهت ارفاق میدم، میتونی استنادم بکنی ولی میدونم استنادی موجود نیست. یک روایت صحیح و سند برای من عرض کن و در آدرس کتاب فقط نده، اگر آدرس میدی با سندش هم برای من ذکر کنی و فلانی فلان کتاب فلان ذکر فلان اینجوری بوده و هیچی نگفتی و از ذهبی اسناد کردی. ذهبی هم در مورد ابن ابی دارم میگه پیرمردی گمراه و فلان بود و ابن حجر عسقلانی در موردش میگه الرافضی الکذاب. دیگه از این بیشتر بهشت نمیگم. بفرمایید در خدمتم. بسم الله الرحمن الرحیم. برادر ما تعجب میکنیم از حرفای شما، واقعا عجیبه. خب من از طبری میارم 310 هجری قمری. خب عمر ابن خطاب به خانه امیرالمومنین علیه السلام آمد در حالی که منبعش تاریخ طبری جلد 2 صفحه 443. چی میگه؟ عمر ابن خطاب به خانه امیرالمومنین علیه السلام آمد در حالی که گروهی از مهاجران در آنجا گرد آمده بودند. وی رو به آنان کرد و گفت به خداوند متعال سوگند خانه را به آتش میکشم مگر اینکه برای بیعت بیرون بیایید. ببینین همین تهدید کفر رو ثابت میکنه. چرا؟ چون داره کسی رو تهدید میکنی، کسی رو آزار میکنی که غضبش غضب خداوند متعاله. چرا؟ چون طبق بخاری غضب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. عقلم میگه که غضب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، غضب اول شخص خلقت معادل غضب خداوند متعاله. خب غضب خداوند متعال کفر شخص رو ثابت میکنه دیگه. همین تهدید شما خودتون قبول دارین، خودتون میگین آقا تهدیدو کرد، قسمو خورد. خب اینو همینو قبول داشته باشی که بس دیگه، کفر عمر ثابته. خب کفر خلیفه دوم شما ثابت میشه. به دستور کی اومد؟ به دستور ابوبکر. کفر ابوبکر هم ثابت میشه. خب دینتون باطل شد دیگه. حالا من بقیه‌اش میخونم. گفت به خداوند متعال سوگند خانه را به آتش میکشم مگر اینکه برای بیعت بیرون بیایید. زبیر از خانه بیرون آمد در حالی که شمشیر کشیده بود. ناگهان پای او لغزید و شمشیر از دستش افتاد. در این موقع دیگران بر او هجوم آوردند و شمشیر را از دست او گرفتند. سند روایت گفتی باشه، سندش هم بررسی میکنیم. نگاه کنین سندش چیه؟ حدثنا ابن حمید قاله حدثنا جریر عن مغیره عن زیاد ابن کلیب یا کلیب. خب حمید ابن محمد رو اول بررسی میکنیم. مزید در تهذیب الکمال در ترجمه وی می نویسد عبدالله فرزند احمد ابن حنبل میگوید از پدرم شنیدم که میگفت تا زمانی که محمد ابن حمید زنده بود علم در ری باقی بود. خب و نیز میگوید وقتی که محمد ابن حمید به نزد ما آمد پدرم در لشکرگاه بود. وقتی که
او رفت، پدرم به شهر بازگشت. پس شاگردان او در مورد ابن عبید از او سوال کردند. پدرم به من گفت چه شده است که ایشان در مورد ابن حمید از من سوال میکنند. گفتم به اینجا آمده بود و برای ایشان روایاتی نقل کرد که ایشان تاکنون نشنیده بودند. پدرم گفت از او چیزی نوشته ای؟ پاسخ دادم آری، یک دفتر از او روایت نوشتم. گفت بیاور تا آن را ببینم. وقتی دید گفت روایت او از ابن مبارک و جریر صحیح است و اما روایت او از اهل ری خود او داناتر است. من در این زمینه اطلاعاتی یعنی ندارم. خب به محمد ابن یحیی زهلی گفتم نظر تو در مورد ابن حمید چیست؟ پاسخ داد آیا ندیدی که من از او روایت میکنم؟ خب من اینو از تهذیب الکمال جلد 25 صفحه 100 نقل کردم. خب حالا نفر بعد، یعنی جریر ابن عبدالحمید ابن غرت الزبی، وی از راویان صحیح بخاری و مسلم است. در وثاقت وی شک و شبهه‌ای نیست. مزید در تهذیب الکمال در ترجمه وی می‌نویسد محمد ابن سعد او مورد اطمینان و دارای علم زیادی بود که مردم به سوی او سفر می‌کردند. تهذیب الکمال جلد 4 صفحه 544. وقتم کمه. مغیرت ابن مقسم زبی، وی نیز از راویان بخاری و مسلم است. مزید در تهذیب الکمال درباره وی میگوید ان ابی بکر ابن ابی عیاش ما رأیت احد افقه من المغیره فلزمته. تهذیب الکمال جلد 28 صفحه 400. ابوبکر عیاش، کسی را داناتر از مغیره ندیدم که بخواهم با او همراه شوم. یحیی ابن معین، او مورد اطمینان است. زیاده، مطالب زیاده من نمیتونم. زیاد ابن کلیب، وی نیز از راویان صحیح مسلم، ترمذی و غیره است. مزید در تهذیب الکمال در ترجمه اش می‌نویسد اجلی میگه او در روایات مورد اطمینان بود ولی زود از دنیا رفت. نسائی او مورد اطمینان است. ابن حبان او از حافظان ثابت قدم بود، در سال 109 از دنیا رفت. دیگه منبعش هم ثابت کردم، یعنی سندش ثابت کردم. خب شما میگی آقا انگار من مثلا داشتم اینجا نشسته بودم عذرخواهی میکنم و داشتم کفش واکس میزدم. شما معلوم نیست گوش میکنی نمیکنی چه میدونم چی، این بررسی سند نیست ها. من از ابن عبدالربه نمیدونم خوندم یا نخوندم، 463 هجری قمری. ببینین در عقدالفرید الان من جلد ها بله الان وقت شما تموم نشده؟ وقت شما تموم شد یا نه؟ 5 دقیقه تموم نشد. 5 دقیقه تموم نشد. چون ببینین این جنبندی ببین آخرین تام جنبندی باید بیشتر باشه دیگه. 7 دقیقه باید باشه. الان 3 دقیقه دیگه دارم. ببین شما هم 7 دقیقه صحبت کن. ببین العقد الفرید جلد 3 صفحه 63 طبع مصر. ابوبکر به عمر ابن خطاب مأموریت داد که برود و آنان را از خانه بیرون بیاورد و به وی گفت چنانچه مقاومت کردند از بیرون آمدن خودداری کردند با آنان جنگ کن. عمر با شعله آتشی که همراه داشت و آن را به قصد آتش زدن خانه حضرت زهرا سلام الله علیها برداشته بود به سوی آنها حرکت کرد. حضرت زهرا سلام الله علیها فرمود یا ابن خطاب، ای پسر خطاب، آتش آورده ای خانه مرا بسوزانی؟ گفت بلی، مگر اینکه به آنچه اومد در آن داخل شدند، یعنی بیعت با ابوبکر، شما هم داخل شوید. خب شما به من بفرما دردانه حضرت زهرا سلام الله، دردانه حضرت رسول سلام الله علیها رو اذیت نکرد؟ خب اذیت حضرت زهرا سلام الله علیها اذیت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و در نتیجه اذیت خداوند متعال نیست؟ باعث کفر نیست؟ خب قرطبی چی میگه؟ ابن عبدالبر به قرطبی میگه ان عمر قد جاءنی و حلف لئن اتم لیفعلن و ملاه لیفین بها. یعنی در استیاب ابن عبدالبر قرطبی جلد 3 صفحه 975، المصنف ابن ابی شیبه جلد 8 صفحه 572. ابن ابی شیبه که استاد بخاریه، یعنی استاد اول عالم شما. خب پس حضرت زهرا سلام الله علیها به ایشان گفت عمر به نزد من آمد و قسم خورد که اگر دوباره به اینجا آمدید قسم به خداوند متعال که چنین و چنان میکنم و قسم به خدا که وی چنین خواهد. این روایت دو بار خواندی، من هر دوبار پاسخ دادم دیگه. بار سوم دوباره همین روایت رو ادامه نده. الان شما روایت رو 3 بار داری میخوانی، شاید کاربران رو چیکار کنی. این روایت رو 2 بار خواندی. خب من حواسم نبود، این دومین بار دادم حواسم نبود. آره درسته، اشکال نداره که حالا حرف حق 10 بارم خونده بشه اشکال نداره. حالا از
ابن حجر عسقلانی و اونم که خوندم. خب الان یکی دیگه میخونم. ببینید ابو ولید محمد ابن شحنه حنفی 817 هجری قمری. عمر به خانه امیرالمومنین علیه السلام آمد تا آن را با کسانی که در آن بودند به آتش بکشد. پس حضرت زهرا سلام الله علیها او را دید. عمر به او گفت در آن چیزی که همه امت در آن وارد شدند وارد شوید، یعنی بیعت با ابوبکر. خب این چیه؟ اینا رو من از خودم در میارم. خداوند متعال لعنت کنه اون کسی رو که جعل میکنه حدیثو. خداوند متعال لعنت کنه اون کسی رو که بین من و تو توی این بحث دروغ میگه. خب من والله قسم میخورم، والله قسم، بالله قسم، تالله قسم، عمر حضرت زهرا سلام الله علیها رو کشت، فرزندش رو سخت کرد. تو قسم میخوری که این کارو نکرد؟ والله بالله تالله قسم میگی که این کارو نکرد؟ در نوبت خودت بگو، در نوبت خودت قسم میتونی بخوری؟ اینترنت من تا زمانی که من صحبت کردم دوباره قطع شد، نتونستید همه صحبت رو کنم. اما وقتی شما می پایان رسید در جنبندی هیچی نگفتی، بازم در مورد تاریخ طبری استناد کردی. در مورد اولا ابن حبیب ابو عبدالله رازی میفرماید، یک ابن خراش درباره او میگوید ابن حبیب برای من حدیث روایت میکرد، به خدا قسم و دروغ میگفت. ذهبی میزان الاعتزال جلد 3 صفحه 530 شماره شرحال 7453. امام صالح جزری میگوید ما رأیت الاخذ بالکذاب من ابن حبیب، من در دروغگویی ماهرتر از ابن حبیب ندیده ام. و قال عقیلی حدثنا ابراهیم بن یوسف قال كتب ابو زرع محمد بن مسلم ان محمد بن حمید حدثنا کثیرا، روایت از ابن حمید را ترک کردند. و امام بخاری فقال فی حدیث نظر که این از شدیدترین جرحها نزد امام بخاری هست. تاریخ اسلام جلد 5 صفحه 1221. حالا شما بر چند از علما ذکر کردید، اینو بدانید جعر مفسر ارزشی ندارد، جعر بر تعدیل مقدم است. این جزء قوانین است، اما بازم شما گوش نمی کنید و دوباره روایت تکراری را آوردید که من قبلا رد کرده بودم. اما در کل و در مورد این گفتگوی که چندین تایم گذشت، حتی این همه روایت ضعیف و خواندی و بعضی از روایت رو دو بار، بعضی از روایات رو 3 بار هم خواندی. بنده نگفتم این همه وقت الکی نگیر، لطفا یک روایت صحیح و سند بیار. بازم نتونستی بیاری یک روایت صحیح و سند، از فضائل گرفتی تا غضبش گرفتی تا فلانش گرفتی. من یک روایت در مورد شهادت خواستم، هیچی در هیچی ازت ندیدیم. بقول من بجز خوش زبونی دیگه هیچی ازت ندیدیم. من روایت صحیح و سند خواستم از کتب خودت، از کتب معتزله، از کتب فلانی، اما من ندیدم یک روایت صحیح و سند عرض کنی در مورد شهادت فاطمه الزهرا. اومدی تفریح رفتی در مورد غضب، بازم من صحبتی نکردم. اومدی تفریح رفتی در مورد فلانی، بازم من غضبی نکردم. اومدی از پیامبر نقل کردی که هر کس غضب پیام فاطمه رو ناراض کند و روایت رو کاملا نخواندی. در این روایت بیبی فاطمه رضی الله عنها از حضرت علی ناراض بود، بعد من صحبتی نکردم. بجز خوش زبونی در این، یعنی برادران ما خوش زبونی شما رو مشاهده کردن، اما حرف درست حسابی ازت ندیدیم. و
دیگه این گفتگو هم به پایان یافت، بازم بدون یک آقای سجودی، صدای شما رو که ما نداریم. خب این ضبط رو میتونی در گروه بذاری بعد از اتمام قرآن و به ما بدی؟ آقای تایگر هم میخواد صحبت کنه، حالا نمیدونم بهشون فرصت میخوایم بدین نخوایم بدین انشالله که بتونه صحبتشو بکنه. من میگم ابتدا ضبط رو یک بار قطع و وصل کنین، بعد هر کس خواست صحبت کنه بکنه، ما هم هستیم، هر کس خواست جواب میدیم، هم شما هم من. قبول؟ آقای سجودی، آقای سجودی، نظر من اینه که یک بار ضبط و قطع و وصل کن، بعد هر کس خواست صحبت کنه اجازه بدین.